سال 1946 مردمی کوهستانی دیههای مینوباد به ناحیه کلخوزآباد کلخوز کیرف مهاجر شدند و از سال 1947 یکی از شهروندان همون دیههایی که به کوچ آمده بودند برادر حمید که با نام عبدالحمید بود سرداری بریگاد پختکوری تعیین شد. من با زحمت زیاد توغیزار مرزارها را تازه و آزاده کرده همه زمین‌ها رو برای کشت تیار می‌کردم و از همون سال آغاز یافت کاری صحرایی از پخته اول آغاز یافت. اگر هم از آمدن گرفتیم غیر پخته غله می‌کردن اونو چقدر می‌کردن باغ تا پروری شد و من همه محصولات‌های خارجی قشلاق در همین دیهه‌ای که با نام سوکدلی بود اجرا کرده میشد و مردم از آن استفاده می‌بردند. من یوش بودم میوشک بودم در تدرس همون اکا الحمید برات کار کردم به حد انسان فقط امیش سرم ندسمول میکرد بچه‌م گفته امی فقط کلمش بچه‌م بود فخر میکنیم و با امی دیها که دیهای ما به نام حمید برات ابرومند یعنی قشلاق بود 100 کس اکا الحمید میگو به حد نامدار بودن امی میومد که گرز کردن قربان بی بچه‌م امروز کار دارن زمین برزه بای میگو کم روز نیست مو بود چی خی بچه‌م امروز را برین دیگه مو گپی او کشا در زمین نمیمونده. امروز سطح زندگی مردم خیلی پیشرفته است چون امروز درک کردن مردم کار میکنن فعالیت میکنن شرایط ها فراهم آورده شده است خیلی پیشروی ها هستند آبادکاری و سازنده‌کاری و هر یک شهروند تهران البته باید در شکرگزار باشد و سهم خود را در پیشروی کشور از ما گذارد. امروز ما قیاس کنیم چقدر آبادکاری است در خود دیهه حمیدآباد مؤسسه تعلیمی هست این باز مؤسسه تعلیمی نو من ساخته شده است که ممکن سالهای نزدیک یا که ماهای نزدیک ممکن به استفاده داشته شود. من در همین مغازین ها است مغازین مال مدنی خودجگی مغازین که مال های خودجگی هستند من دو نقطه آبهای نوشاکی است نقطه سهمش هم نوازی من آورده شدن با سه نقطه آبهای نوشاکی تامین کرده می شود سه آسیاب است من دستگاه دوریدگری است من حمام است حمام زمانوی است که از آن مردم پر استفاده میبرند من دکتر خانه است خیلی با نام امبولاتور میگیم من وجود دارد و من همه شرایط های زندگی در دیه پورا میرسد. مؤسسه تعلیمی ما سال 1955 ساخته شده بود و یک سال میشود که در مؤسسه ساختمان نو رفته سازه سیمخانه نو برای 320 نفر خواننده در یک بست. آخه در همین ملک آباد زندگی میکنه ما از تاجیکستان که همین وطن رضا نباشه ما کی رضاییم ما از همین پرزیدنت ما به حد می نداریم ملک آباد در کنجای برای ما همه نغزه خواننده خیلی موفقیت سال جاری به دست آوردن از اون جمله در همه آزمون‌های سطح ناحیه ولایت و جمهوری اشتراک نمودند در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت که نو شده گذشت 5 نفر خواننده ما
و در ولایتی رو خواهد گرفتن. همچنین 2 نفر خوانندهمون در آزمون فروغ صبح جانوی کتاب از فالونه اشتراک نموده 2 نفر به دور ولایتی رو خواهد گرفتن. از فن تاریخ در المپیاد اشتراک کردم. در اونجا از صنف‌های 5 و 6 سالها از صنف‌های 5 و 6 اومدن. من آنها را تمام کردم و وقتی که از آنجا برآمدم و مرا گفتند که تو جای 3 گرفتی و در آنجا من خیلی خرسند شدم. در آزمون فروغ دو ولایتی را یافتم. در امینه 3 بچگانه اشتراک نمودم. در طول 3 سال در این آزمون اشتراک کردم. بعد از این به علم فروغ معرفت در نمونه 3 فیزیک اشتراک نموده ایستادم. من دانش خوانش مکتب چون خوبه اشتراکی خواننده خوبه. مثلا اگر همین سال ما یک تحلیل کرده براییم من یک خواننده صاحب جای 3 در دور جمهوری المپیاد شد. 2 نفر در دور ولایتی سزاوار جای 3 شدن. در خود المپیادهای بین المللی صاحب 3 جای و مدال های نقره و برنجی گشتند. علوچوی معرف در ده زیاد است. من دارندگاه اردن مدال ها است. من علوچوی فرهنگ در اینجا هستم. خیلی همه اکثریت کلی آموزگاری که در اینجا کار میکنن همش از ده است. همش با معلومات تولیان. از اون مردم بسیار کوشش میکنن که فرزندان خود از اون دخترها بسیار خوانند. اینو اگر نگاه کنیم بخش در مکتب اگر 3 معلمه بود حوض بینیم قریب 80-90% خیلی آموزگاری مکتب ایسوب معلمه است. همه زمین آدمیزاد میخرونه میپشونه با آن شد که مهنت حلال کنیم میخرونه میپشونه. برای همه جناب عالی ما را زمینای پرزیدنتی دارم. وقت ما در لوای کانال میکردیم این همه زمینای پرزیدنتی ما زنده موندیم. هر وقت در همه شیوش میگه که 2 ساله خوراکتون جمع کنید شما برای فایده خودمون میگه. هیچ وقت به ضرر ما گپ نمیزنه. من حوض خودم هر شاور دادم دخترها را همه یک پیر یک کمپیرم حوض 12-13 قلچه گندم داد. ارد میخرم ما. شکرانه دولت پنسیه ما میتن شکرانه میکنیم که همه تینجیه سیری و پریه. خوجگی دهقانی ما زنهای بیکار خونشین با کار تامین میکنیم. روزگار خودمون هم پیش میبریم. زنهای در خونه به کمبودی روزگارشون پیش میبرن. یگون تنقیسی نمیکشن در زندگی. سیزن پیاز، سیزن کارتشکای اینا با همین مهده میبینی اخیراش دارین لوبی محصولات خوجگی ما بازار یگون همین روغن خریداری میکنیم تموم دیگه همه شیخمون میبرویه دیگه سرفرای کار زندگیت برای عذاب نمیکشی دم همه جو مهنت کردی روستا پیش میبریم. از سال 65 تراکتوریستم پخته میکردم. خب تا سال 90 دیما پخته کردم. از سال 90 دیم انهمی جده چی کردم؟ اینمی درختها را شنوندم، سیب شنوندم، زردالو شنوندم. رای جونی ما که باشه اینا سیاه شنوندم، سیب بی شنوندیم، انگور شنوندیم. این انگور برده خیلی گنده میشه با خشو میشه و بد نیست. خیلی هر یه چیزا نگاه بین نکنی نمیشه. نگاه بین میکنیم دورو میزنیم زرش میزنیم میشه گنده. همین زمین رنگ فرزنده با هم مهنت میکنی غمخوری میکنی دلسوزی میکنی کارکر میکنی در جواب هم خوبی نکی کاگیتا میگیری. جای در مکه میشوه پمیدور و قلنفر میشوه بودرینگ میشوه برای بانکا کان ذخیره زمستون. سوز صد باشکر بچه ها دختر همه کار میکنن. پخته داریم، جگوری داریم، پمدر میکنیم، اگرود میکنیم، پیلوز میکنیم، خربزه و تربوز میکنیم میخریم نمیخریم. مردم اساساً با آبچکاری
با غله با پخته نمی کورو را میکنند کور میکنند پخته کوری میکنند غله کوری میکنند خب یخش گو مول داره ای همون روزشون میگذرونن دوره میوه‌های زردولو خب اولی چبندک خب خیلی کم کم پامدرو هم شیده سن اینا غلو شیده سن هم خیلی حوض شیده سن دهقان در همین زمین کار میکنه دیگه اگه وظیفه یا اگه کار دیگه نمیفهمیم در همین ساحه خمون میفهمیم که کی چیکار کنیم چی را بشونیم چی را بگیریم کی آب بتیم کارکردش چی خیل کنیم سرفرای زمین میریم سرفرای باد هوا را میریم سرفرای کارکرد خوجگی دهقانی خودمون نمیریم خش توا را ایل همسایه را با جای کار تامین میکنیم محصولات میبرن روزشون پیش میبرن این زمین نزدیک حوزه خونه ما 10 سوتی خای اینا لوبی که لوبی رسیده میگیریمش بود این بورا بود چگوریش میکنیم برای گوو نه کارچکا کاگیم بوی میجون کاگیم بودرین کاگیم برای همین چوی خدمون خای اگه بگوی که میکنیم این خیلی ای تمامی نمود همی هوته نه ای اولمولو ای زردولو ای انجیر ای همه میکنیم نمی خودم میکنیم قطعی کلینم هنرمند همه را میکنه همی چخیل مسئولیت همی هوتم نباشه میکنه اینه میزیم در پیش اینه میخون این پیش منده پامادر کدم قلمفر کدم کارتشکا کدم گشنین میکنم اوکرو میکنم ریبسکا میکنم چخیل همی خدمه بفوره 72 دایمی نمه با همی 72 دایی رفتگیم با فخر میکنم که را گشته میتونم گو داریم مول داریم 1 هکتار باغ داریم در چی 3 هکتار دیگه در چی پخته داریم خیلی زندگی سوزه بد نیست هم کار میکنیم میخریم مسئله چوروی خونه چورو پرورش میکنن خوجگوی دهقانی انا که فعالیت میکنن در دوره و اوینما نظامی خود و سطح برای پیشروی سطح زندگی خود رو بلند کردن اونها هم تلاش می‌کردن. چرواداری هم آدمای شاید چروادارن ما زمینای پادچر گرفتگیم قطعی نهی حمیدوف اما گفتم که همون وقت اون معبد 20 هکتار 62 درصد که زمینای پادچر داره برگه کمتم خیلی جای انبار شکر چرواداریشون هم بد نیست آدم هست چروادار آدمی هست که 10-20 گوسفند داره زمین پادچر دارد من در اولی گفتیم قریب همه همون زمین پادچر را پر استفاده میبرند باز یک تشکیلات بین‌المللی در داخلش دست ممکن که همون زمین با یاردم کنه برای یونوچخه دیگر کار کنه این هم برای مردم خودش هم مردم خودش من در زمیناش یونوچخه کردگیان از همون استفاده میبرن از این حساب محصولات شیری هست دوغ دارن خلوط دارن چکه دارن سطح زندگیشون بهتر است خوب است در دشت بدم ملک سیادی میکرده با پوست پلنگ نیزه بازی میکرده گفتم بیروم ملک حال پرسی کنم کرگس بسری سینه‌اش بازی میکرده کرگس بسری سینه‌اش بازی میکرده
نه مدام هنر داشته باشن نون خمیر میخیله راست میکنه میبنده نونش خشروب میان با مزه میان میگن اینه کیبونی خشروب ده نون خشروب پخت اگر شور باشه ترش باشه نمیفورد بخری اما دوست خیلی باشه که با مزه باشه هم اوقات هم با مزه میان نون هم با مزه میان بسیار آدم خمیر خیلیده نمیتونه حیوانه نون بندی خمیر خیلیده نمیتونه نون روز که نمیتونه بعد میره چکو میکنه درد سر خونواره یکی نه خمیر خیلیده نتونیست اوقات پخته نتونیست و شورای بینمکای مزه نداره میشود دعوا و چکوکت خونوایرون شد اگر نه امود دختر باید که ای مایداکیش هم خمیر فتیده سر کار بگیره که بتونه این خمیر بخیل وزیر چی برو مایده خوکای نوزنین سویت سخش میکنی اما خده کلچه را میبندی وقتا بکیاد بگی نمیکنم با همی یادی خودم ایسم فی چورمیم که خمیر کم پختم 78 دایم حضور ایسم فی چورمیم خمیر میکم نم میپختم هر ایتاری یا روز پس دو روز پس خمیر نبود هر روز 4 نون میکیم هر روز میکیم هر روز نونی جوش میکیم پدر مادر مسوید اینا خرید نواده اولم کار میکنه حتا پوبل میکنه کارتشکا میشنه پامادر میشنه قرنفر میشنه میگم نکنه نوبود میکنه خودشون میگنه من دلم با محنت کاگی میشتم میرم میکنم محنت خدمت میکنم تو وقتی جون ماست میکنم نونی گرم تیار شده حوزی ما تیزکو تیار میکنیم در تیزکو اول پیازی کنی میده میکنیم میچکیم بعد او کبوتی گشنیچ پیاز میده میکنیم میچکیم برای اون ما را با سنگ میچکیم که با مزه شود اون ویتامینایی که در ترکیبشه برای سلامتی فایده دارن همین وقتی گرمی عینی همین تیزکو خریه حوزی موسم پامیدور و بودرینگ است ما کم کم ایمو استفاده میبریم همین سنگ خودش همین چی خاصیتی هست که با سنگ میچکیش همین با مزه میشه با نون گرم مزه لذتش میاد این یک نمودی دورو گیم دور ترکیبش میشه برای سلامتی بهترین چیزه در موسم گرمی در دهه اصلا همین وقتی تابستون زیادتر استفاده میبریم تیزکو نون دوغ شکروی با پامادر با بودرینگ چیزایی که از همه در زمین‌های نزدیک حولگی کش کرده می شود و محصولی دست خودشونه چیزی است که به همه خاندان فایده میاره. ما کسبه را سال 79 کرده ایستادیم تا این جانبه. اولا خیلی در کمینات کار میکردیم بعد کمینات بعد کاری نکنیم کار رو مشغولیم همین کار را اجرا میکنیم. همین محصولات که چیزی همین جا هسته همش محصولات دست خدمت میکنیم تیار میکنیم
خیلی بعد به سودا میبریم باید زندگی را پیش میبریم. برای زندگی را پیش بردن به سال 79 آموزشگاه کسب تکنیکی رقم 32 شهر کلوب را تمام کردم. ما سینما یک روز بودی و نیکلایویچ کاکر میگفتن. همین کسبه را مهر محبت هم بودم در دل ما جا کرده. تا این جونی بعد هم کاریم را پیش برده استادیم. همه چیز از مهنت به وجود میاد. مهنت نگه شرف است. مهنت کتی زیست زندگانی خوب میشه. همه دوست میداره. از مهنت آدم آبرو میاد. مهنت آدم را تربیت میکند. من همین فرزندای ما را هم مهنت تربیت کرده است. آبروشان از روی مهنت است. برای روزگار همین چیزا طلب میشه میکنن میارن زکات میکنن، درد زکات میکنن، تریزه زکات میکنن، ویران زکات میکنن. همیشه ایدهشون می آخر میکنیم در وقت خوندیم در این کسبه. طلبات مردم همیشه بسیار نمو هودی برای سالای چایخر میکنن. پویا در کل ما پویا میکنیم تیار میکنیم. خب برای سالاد کردن ما سالاد زکنک میکنیم. خب برای مثلا تخترکو که نه با شوار میبرن برای اون مثلا صندوقچه تیار میکنیم گلدور. خب همین طلبات روزگار چیزی که باشد همون را با وجه میاریم. ما محصولات خارجی خشتمون همش هم دیگه میوبیم. دیگه اونجا نمیریم. وقتی میره بزرگ جارو میگفتن. واسه مردم خودش جارو کرده شده است. همون جارو میگیرد واسه طرز بسنش یافتن. همون نخله ملایم میگیرن، پنجه کرده، میبندن، امر خیلی سخت میکنن، جابجا میکنن، رنگ میکنن، وضع میکنن میمونن. واسه همه قریب استاد کاری خود شده. این فرزندان این را آموخته هستند. اما وظیفه مهنت شرف از روی مهنت خیلی زندگیش یافته است. توقی میدوختم بچم. یک روز 8 توقی ماشینه میکردم میچسبوندم سودا میکردم. اینا چکن میدوختم. اینا پیش تختی میدوختم رو کوپاگی میدوختم. امی توقی مرا نقشم نه تو پاکوش بسیارش میکردن. توقی میدوختم توقی ماشینه میکردم میچسبوندم میفروختم. بعد هنرهای مردمی با حکومت میبردم جماعت میبردم. پر امی محصولی دست ما خش میکردن خش رو میدوختم و خیلی چکنه. روز دیگه امی عروسیم ده یک ارتیست نامدار مقدس نبی ورش نداشتین. امو یک کرتا چکن دیدم. امو افسوسی امو را خوردم. کرتا چکن قلم زدم دوختم. بعد امو دیگه چکن دوست شدیم توقی دوست شدیم. کرتا چکن اول بخندن دوختم. بعد میدوزم موزی بفورم میدوزم میفروشم. خشکر 5 کلین دارم. شگرونک دارم. در می حکمت چند بار مناسبت خشتم با کلین گپ زدم. برای کلینو ما 5 کلین دارم. ما با همه کلینو باور که بچم فخر میکنم. کلینو ما دختر اینمی کلین خونگی دختری شدور داره نوشته داره. مرا اینمی ما روزی دور زنم اونجا شتگیم. امی خیلی بعد قدر میرسه حرمت احترام میکنم بقدر ما فخر میکنم که امی خیلی کمپیر امی خیلی کلینوی با مناسب کلینوی خوب کلینوی ما و شما ما باور که ای هیجان دیگه وقتا که بچم اگه فرزند میشین همه ای هنرهای دست خدمت. این امی توزگی را دوست میدارم. امی توزگی را با درجه اولی دوست میدارم. اینا گل میکنم. اینم دخترکومی ما خونه در شو چودر میدوختم قطشون. انا در پیش مموری اردمشون میدادم. نمولچه میدوختم. توردوزی میکنم. نوهازی هیچ کنه میکنم. نمولی کرجوک دوزی میکنم. ترکلتا میکنم. میخوایی. کسی بگیرم و میخوایی بیم بگیری نکه میدوزم. بعد میگیرن خیلی 100 سومی یا 120 سومی و سودا میکنن.
چطور ما قاق میکنیم، میچینیم میبریم، 70 قاق میکنیم، میگیریم زمستان دا میخریم. اینا میچینیم میبریم در لگنات یا در چیزا میبریم، در اوجا میمانیم 70 که بمانیم خودش بعد قاق میشه. بعد قطیای چیزایی که روغنده در درونی همون میدازیم دیگه طریق ایران نمیشوند. با ای شیرینی میکنی ای توت. شیرینی برای خنک زاگی، برای پودر دمی چیزا فایده داشت. برای همون شیرینی میکردن، شیرینی توت، شیرینی تربوز. انا بعد قوقندق میکردن ای خربزه. همینا را میکردن برای فایده نوکی بدن انسان. همین پیشتر فایده داشت که ما بی درد بی تاب بودیم. حاضرین همین کسلی قند، خنک زاگی، دیل همه چیزایی که خودکن نیستن ای همیان. فریاد کنم نمیرسد آوازم، جان من نی بخرم تو را به نی بینوازم، نی بشکند و خسته شود آوازم، نه آوازی نرسد نه فریادم. امی گو همه جوشیم شیر موینی میکنیم، جرغود میکنیم، میدوزیم میکشیم، مسکش میگیریم، نصیب کدر دوغا در خلطه میریزیم، مسکش غن میکنیم چندش بخوریم، اوشا او میکنیم، چکشی در خلطه خرود میکنیم. خرود گو وقتی زمستون ده گو قوق میکنه، شیر نداره. اما خرود میشکیم دوغ میشه و قروتو میکنیم، نون دوغ میکنیم، شکرو میکنیم. اما روغنی که ای مسکه او کدیم مثل در ستیل در کسروله ای بلوش میریزیم میخریم. و تو گو ساله کدنه چلو دوغ میکشیدن همه. بعد همسایه پیوچی میگوتن یک رسم تاجیکای 6 هفته نه یک جایی میشدن شیرا را یک هفته خونه ما میبردن، یک هفته خونه شما بردن، یک هفته خونه یو. بعد دوغ میکشیدن مسکه میگرفتن. این همی خلق ما حاضر یک 6 هفته بنش همی خلق شلوقه قروتو میده. از اون جمله این همی دیرکتر مکتب چوروادور بچه ها شکر هستن این همی میکنن هر سال قروتو میده شلوقه. حاضی نمیکنن پیوچی. حاضی 5-6 نفر شیر میوارد یک جوده میمون میریخت. اینا یک هفته خونه ما دمی آوردن. ما شیر دوغ میکنم، شیرشون نمیگم دوغ میکردم، با چینی همون شیرشون دوغ میبردن. انا با یک هفته که ما گرفتیم این هفته دیگه شما را میتم خونه شما میبریم. هم خیلی 5-6 نفر هم خیلی شیر میبردیم، طریف رو میگشتیم میکردیم، میشتیم چوی میخوردیم، چک میکردیم. حوزی خیلی نیسته، حوزی نمیکنن، هر که خودش میکنن. ما هم گولاکیمون پدر بابمون به همی کلون شیدگیم. اینا که 77 ساله ما همی میکنم، تو حوزی را میکنم. همی دوغ شیر مسکه و میکنم میتم نواسو میخورم، همسو را میتم خودم میخورم. در تویستون گرمی چلو میکنی، گرمی دا میخوری، مای کور میوی تاس دوری، کانتا او نمکش میریزی در گشنیچ پودینش میدوزی، میشود چلو میخوری، چل پرید میبرویم. چند چی دا فایده داره. جرغوت میکنی میخوری، میفورد دوغ نمیخوری، جرغوت هم میبینی داخل دل یخ میکنه میخوری. سمیتن نمیخوری، ای خودت استحصال میکنی میخوری. من این همه حرکت مثال حرکت میکنم که این هم 77 رفتم تا حجره بیست همه کور میکنم. اگر کور نکنم یودم یوش ای حجی همی زمانه دا کور نمیکنه، میبینی کسل ای پوز درد میکنه، پوز برام کدگی ای سرش درد میکنه، حرکت ندارم. همه کور میکنم، همه کور خونه را من میکنم. صد باشونه کلین هم دارم که من میکنم خودم. کلین کور دبران خودم خمیر میکنم، نون میبندم.
من از یک 900 متر راه در حالت تعمیر است، چون که من آب گذراندم. من باوری که شخصای سایکور، شخصای سخنوان در ده هستند که آنها وعده دادند که با پای خودشان همین راه را من با استفاده میتونند. مردم بسیار با شرف است، مردمی با ننگ ناموس است. با هم قریب یک دهه آمدگیند. هم عزت همین پیشروی کار خدر به دست آوردن کامیابی ها در دهه این پیش از همه مستحکمی دوستی بین این مردم است. حرمت احترام بین مردم است. من از روی حرمت احترام مهنه دوستی مهنوازیشان من اون با خود همه قله‌های بلند رسیدم. با همه اهالی دیگه نقطه آب نوشابه تامین کرده شده است. اینها هم در ماه‌های نزدیک ممکن به استفاده داده شود. این چنین و راه‌های مرکزی دیگه سنگ و شغل ریخته است و نیت داریم که همین راه را هم سنگ فرش کنیم.